अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तोखकिन डेम पुर शुदा डेमी अलमदार रोड कोयटा डेम शी माशाल्लाह पुर शुदा دیروز امروز بسیار بارش کرد. از 24 ساعت زیاد بارش کرد ماشاءالله. بارنا ڈیم هم پر شده، یعنی از تاینه ڈیم کلان ڈیم این پر شده. ماشاءالله مردم هم زیادم ده، تماشایی مردم هم زیادم ده توغمون ډیمه. ونه این نفر ګوډیاوا ورده ګوډیاوا وړاونه. السلام علیکم. وعلیکم. چی احوال؟ خوب هستین؟ بخیر هستین؟ خوب هستین جان شنجور بخیرین؟ بوتل بخورین. بوتل پاپړ ها؟ نه چی. ماشاءالله خرابات کدین. بس خرابات. نوش جان نوش جان. نوش جان بخورین شما. ماشاءالله مردم هم زیادم ده. زیاد. توخکنان ماشاءالله. دیروز بسیار بارش کرد. دیروز امروز از 24 ساعت زیاد بارش کرد ماشاءالله. بسیار سالها بعد این قدر زیاد بارش کرده اور این ډیم پر شده. توخ تماشایی ماشاءالله بسیار زیادم ده، ولی گاڑیام مردم زیادم دن. بغلایم خریشت منه که منج یک زیراوی دیم مو خزرزگی خادتی استه د جیل مو رافتی او بازی مو کدی بلی سیکلا ارغت کیا و منگرنم بخی بغلایم خریشت منه استاد موگم او بازی کنم. نه دلس خود ما موخه دوبکی دی منش. خو بیار دی مو یک دوبکی دی. نه گله زیر. نه از بلی شیه مو ما بینی اوی بارش زیاد او بازی کده. ها؟ زیاده. شما را یک آوازی خو نشان بدم. بس نگین که خالی غرد میز نه، خالی کلان موگه. توخ که آوازی از مرا مابین سمندر، مابین دو دریا، د کراچی د دو دریا کی مو رفته دی. इसको पकड़ो भाई. आगे नहीं जाओ बस. Mai زیاد پیش نرو. از واقعی بیان.
خوش میله بسیار خرابه. آن نه بعضو قدر میله نی اوی باریش دیگه اون تمام از کوه هم ده. میله خاک از چه؟ آن سیلابه. اون اونجی ترکتر هم ده داره و چیزا را برابر مونه زمین برابر مونه او جاگاره که سیلاب هم ده خراب کده او جاگار برابر مونه. اون زوم کده نشان بیدم شمار یه نه ترکتر هم ده داره و زمینار برابر مونه او جاگار که سیلاب خراب کده. ماشاءالله مردم تماشایی هم زیاد هم دن. این چیز غوجه این خصی بچه یاد نداشته باشه دوب میشه. خطره داره. خطره داره بالکل خطره داره. آن تا بس گیلم است تو بارش بسیار گیله ورده استاد. خشک بوده گمده باشه نه. آن سیل کده باشه غوجه این خصی بچه باید خود پرتاو نکنه. آن اونایی که یاد داره نه اونا پرتاو کنه صحیحه. هر کس که پرتاو کنه برحال زیراوی نزنه نه. آن از این خاطر تا گیل است. دوب میشه. چرا اینجی کڑے نیازو همزو خاطر مشهور است د نام نیازو نه. اونجی من نمی تا بارش جمع شد. نیازو نامی شخص خود که انداخته دیب که کدت سر زو مابین گیل گور شدد. سر زو مابین گیل گور شدد. دو قلب برار خو رفته دو نفر بودد. اینزی گیلا کم در رفته تو اینجی گیل زیاد است دتا. دتا. بس تو که بوره بس پساو شنو بس. آن رفته که باید. اونمون نیازو اونمون چی دیگه زندگیش رفت ختم شد. خودش اونمون چی دوب شد. ورا اونمو خود مو رفتی توخ کدی بسیار او بازار رفت ورده چی مصیبت پیدا کد ور بور کد. سر از او نمی تر خدی گیل گور شدد. از او بعد اونمو کده د نامی کده نیازو مشهور شد. اونجی او جمع شد. دیگه بچکشا مو گفت رفیقای از مو گفت بوری کده نیازو او بازی کدو. ایر بوگی سرجی ایر بوگی که سوگ اینجراش میشه خود بچه دوب نکنه ایر بوگی که احتیاط کنی. آن بچکشا باید خیال کنه. چرا تایزی گیل است. تایزی بسیار گیل است. بارش بسیار گیل ورده. یعنی توخ کن منگرنین. چرا د دور از مو بسیار بچه چند بچه دیگه مابین کډال دوب شد نه. اونا که او بازی یاد داشته گم دوب شد. بسیار احتیاط میخواه. بسیار احتیاط میخواه بسیار خیال میخواه. ماشاءالله استاد درباره دی روزنه امروزنه بارش شما چی میگین؟ ماشاءالله بسیار بارش کرد. بسیار ماشاءالله 48 घंटा ثابت بارش بود دیگه. 48 घंटा از 24 घंटा از 24 ساعت زیاد بارش کرد. 48 घंटा دو روزی پورا بارش کردن ماشاءالله. اون اولا با کیست بسیار تبایی ورده میده کده اولا با دیوال میده کده. ما رفتم ما دومالی. اولا با دیوال میده کده چرا نمیشتگ نه. از این خاطر نمیشت اولا با. بس ما دیگه اولا با رو ویدیوشیم جور نکدم نمیشت. دیگه اولا با یعنی دیم کی پور شده آواز اولا با سر ریزی کده. اون ازو کنه سر ریزی کده. اونو دیوال میده کده دیگه پیش رفته نمیتر معلوم نیه تا کجا را تبایی ورده. اون بچه انجوای مونه سنکری کده رئیان ما بینی آو توخ بچه استه سنکری کده رئیان ما بینی آو. بچه باید خیال کنه خطرناکه. ماشاءالله بارش از روک شدویت نبود استاد. والله امروز دیگه مو تایم که بله نیت گفته بود امروز پورا شد بس بیله ایله داد. بخول مردم هم گفت آسمان پاره شده. گفت آسمان پاره شده. ماشاءالله بارش از روک شدویت نبود. والله خوب بارش کرد. دی دو روز نه گیس بود نه بجلی بود نه نیت بود نیت هم نبود. کچه خانه را زیاد چپا هم کد بنده خدا را. بسیار خانه را چپا کد. امروز ما خودم دیدم کچه خانه را یک جای دیوالش چپا کدد. این ماشاءالله مردم هم بسیار هم ده برای تماشا مونن.
توخکین بسیارم د مردم ماشاءالله برای تماشا. ریزه بچای اینجوای مونن مابین یاو سنکری مونن اینا ارم خدا داده دیگه. اینا مردمه اینجی لمم داده اینجوای مونه ازی دیم ازی باریشی ازی سیلاب کم در دیم پور کده نظاره مونن توخ کده رئی استن. اون بچا بازی که داره ریزه بچا مابین دیم سنگ انداخته رهیان. गोली मोली पैदा स्टेशन से तैयार ایلا بده مستا توخ ماشاءالله अच्छी زبردست سینری است. اونا روز شمار نشان دادم. اونا مردم ماشاءالله درو هم درین برای تماشای دیم. بسیار دیر بعد دیم پر شده، بسیار سالها بعد ایتر بارش کده دیم پر شده. اون بچه گوڑی مورده گوڑی موڑاو منن اینا ایش سیاه گوڑی وڑاو منه. وڑاو که یار خدازو پیچاو بیدی خدازو سیاه ها؟ اوانیه خو نکی پیچاو میدادی توخی پینه تو لول نخرمانه دیم نره ها؟ توخیم تبالی آوام در ایه این بسیار اینجی تبایی آوردن. بیل پروانیه اینجوایی کنن یار سنگری کنن ریزایا نه نه نمی لگد از ما پروانیه لگی پرتاو سنگ ساتی نو پرتاو سنگ الا پرتاو منی آوی نمی رزگگیه یار اینجوایی کنن اینا بلی از ما پروانیه آوتید شد بینده سنگ الا یه ما ویدیویت منی یوتیوب بیندازم بس خو نلا نو الا شباش نو انجوای کنه نمی عمر شما استا دسر از ما لگید پروانیه بیند از منه او سنگ الا نو توم بیند از یار تو خندانی توم ریزه ای تابالی توم نو ای تابالی اینی تر
هنا ما شاء الله او تبال یم دریا توکن ماشاءالله اینجی آبشار جور شده این زنجیانی تراو رفته ما بین دیم این میتر دیگه بسیار کدا کدا ریزگگوم سنکری کده رایی استن انجوای کده رایین